ابراهیم جان درود، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردی تا این گفتگو رو با هم دیگه داشته باشیم. سلام عرض می‌کنم خدمت شما، خوشحالم که چهرهتون رو می‌بینم در خدمتتونم. مطمئنم با خبری از اینکه مسیحیان زیادی در سراسر دنیا برای شما دعا می‌کنن و خیلی از افراد، کلیساها و نهادهای مختلف پیگیر احوالت هستند. میخواستم از این فرصت استفاده بکنم تا چند تا پرسش رو مطرح بکنم و در ارتباط با شرایط و اوضاع احوال در تبعید برای کسانی که کنجکاوانه و پیگیرانه جویای احوالت هستن کمی این گفتگو روشنگر باشه. میتونی یه مقدار از خودت بگی، از اینکه کجایی، در چه حال و احوالی هستی و کمی در مورد زندگی در تبعید برامون بگی؟ بله، من خلاصه موضوعات رو براتون توضیح میدم. هر جا که واضح نبود شما بفرمایید من در توضیح بدم. من الان استراحتاً زیر پونز نخبه ایرانم، در شهر راسک هستم که الان به اسم سرباز شناخته میشه در استان سیستان و بلوچستان. در قسمت بلوچستانش هستم، نزدیک مرز پاکستان. مدت اقامت اجباریم یا همون تبعید ساده خودمون رو بعد از زندان دارم میگذرونم. تقریبا دو هفته بعد از چند سال زندان که در جریانش هستید من خودم رو اینجا معرفی کردم برای گذروندن دو سال تبعیدی که در سال 92 صادر شده بود. و چون اول حکم زندان باید اجرا بشه و پرونده های دیگه‌ای داشتم، اول اون چند سال زندان، اون 6-7 سال زندان رو اجرا کردن و بعد رسیدیم به این پرونده. بسیار خوب. میتونی کمی در مورد شرایط تبعید توضیح بدی و اینکه با چه شرط و شروط و یا محدودیت هایی روبرو هستی و باید با اونها بسازی؟ قوانین تبعید برای همه تقریبا یکسانه، مگر اینکه قاضی در حکم به چیزی اشاره کرده، به محدودیت اضافه اشاره کرده بود. شکر خدا قاضی در حکم برای من فقط اقامت اجباری رو 2 سال در اینجا تعیین کرده، محدودیت دیگه ای نگذاشته. به خاطر همین طبق روال مثل بقیه کسانی که خوب تبعید هستن، من موظفم که هر اصطلاحاً 24 ساعت که حالا خودمون هر روز خودم رو برم به کلانتری منطقه محل اینجا معرفی کنم، در اونجا حضورم رو اعلان کنم و بعدش دیگه زندگی که خودم اینجا میتونم برای خودم فراهم کنم و بگذرونم مثل بقیه شهروندان. محدودیت به خصوصی که بخوایم بگید نسبت به سایر تبعیدی ها برای من قائل نشدن، چون در حکم نیومده. فقط مسئله اینه که روزانه باید خودم رو معرفی کنم و برای خروج از اینجا باید حتما اجازه گرفته بشم. پس در این مدت آیا امکان تماس یا دیدار با دوستان و خانوادت اگر بیان اونجا به دیدنت هست؟ بله هست، ولی مسئله اینه که فاصله رو هم باید در نظر گرفت. من نمیتونم اینجا، شرایط خونه من برای مهمان مناسب نیست. من اینجا قرار زندگی موقتی داشته باشم و خب به هر حال نمیتونم یه خونه عالی باشه، یک امکانات رفاهی عالی باشه که مناسب مهمان باشه. این اولین موردشه. دومین موردش فاصله ایه که خانوادم از من دارن که بخوان این فاصله رو بیان برای یکی دو روز یا حتی یک هفته، واقعا برای خود من جالب نیستش، به خصوص که امکانات رفاهی هم اینجا الان من ندارم برای مهمان. خب خودم چون تجربه زندان رو دارم، در تحت هر شرایطی میتونم زندگی کنم، ولی بحث خانواده و مهمان فرق داره. به خاطر همین من چون دیگه خیلی سال خواهرم رو ندیده بودم، ایشون وقتی اومد تقریبا تا 5 ماه گذشته برای اولین بار بعد از 6-7 سال نه، بعد از 4 سال منو ببینه، کیسه خواب و وسایل غذا و همه چی رو پشت صندوق عقب ماشینشون گذاشته بودن و خودشون آوردن.
این شرایط. آیا در این مدت تونستی با ساکنین محلی، همسایه‌ها و کسانی که اونجا زندگی میکنن ارتباط و دوستی برقرار بکنی؟ اونا احساسشون از این که شما بینشون هستی چیه؟ در روز اول ورودم، چون به نام تبعیدی اومده بودم و نمیدونستن ماجرای من چیه و اتفاقات خوبی از تبعیدی‌های قبلی ندیده بودن و مجرد هم هستم، خیلی سخت بود تهیه منزل، چون اینجا کل زندگیمو خودم باید تامین کنم، کلانتری و دادسرا کار نداره، تو خیابون میخوابن تبعیدی ها یا میرن جایی. به خاطر همین برای اجاره منزل خیلی مشکل داشتم، ولی وقتی که شرایطم رو فهمیدن دیگه گفتم درسته فرد تبعیدی هستم، اما من یک فرد مجرم نیستم، به این دلایل اینجا تبعید شدم و مستنداتی هم که دارم، حکمی که دارم در مورد تبعیدم ارائه دادم. اون موقع بحث فرق کرد، به خاطر نام خداوند عیسی مسیح شرایط عوض شد و شب اول رو همونطور که خیلی از تبعیدی ها توی خیابون میخوابند، به نام مسیح من رو پذیرفتن در منزل خودشون و شب اول رو تو خونه یکی از محلی ها گذروندم و ایشون هم فردا صبح یک خونه رو برای من در ظرف یک روز آماده کرد که من بتونم به صورت موقت اونجا ساکن باشم تا بعد از یک مدتی دیگه منزل مناسبتری رو برام فراهم کرد برای اجاره که الان درش مستقر هستم. این از بدو بود. اما در مورد اینکه چه رفتاری دارن محلی ها که من بینشون هستم و حتی اینکه اصطلاحا نامسلمون هم هستم و اینجا افراد اکثرا سنی مذهب هستن، چه نگرشی دارن؟ بازجو، یکی از بازجوها در پرونده سومم توی 240، چون دیگه حکم دوم که تبعید بود صادر شده بود و ازش با خبر بود، در پرونده سوم گفت ما تو رو نمی پشیم، تبعیدت می کنیم فلانجا که گروه های سلفی تندروهای اسلامی بکشن. خب زندان تمام شد، اون دوره تمام صحبت هایی که در بازجویی اینا بود تو ذهن ما حک شده و خواهد بود و آیندگان هم خواهم فهمید. با همین ذهنیت من دو هفته بعد از زندان فرجه گرفتم برای معرفی خودم به تبعید که بتونم به خانواده سر بزنم و به کارهای اداریم برستم، چون بعد از آزادیم، یعنی قبل از آزادیم، من به نماینده وزارت اطلاعات در زندان رجای شهر کتبن شفاهن به واسطه مسئولین زندان گفتم که من قرار تبعید بشم و مدارک شناسایی من که 7 سال در اختیار شما هست و به هم تحویل ندادید رو من نیاز دارم برم اونجا، یک فرد بی هویتم، چطوری میتونم حتی توی کلانتری یا توی دادسرا هویت من رو تشخیص بدن که واقعا من همونی هستم که باید اونجا باشم؟ به هر حال به من ندادن مدارک شناسایی ما، اما شکر خدا من کپی های چندین سال پیش گرفته بودم از این مدارک شناساییم که ترجمه رسمی دادگستری به زبان انگلیسی انجام شده بود و اینها رو با یک مصیبت و کلی فکر و خیال که کجا هست و کجا گذاشتم پیدا کردم، کپی شناسنامه و اینا رو. این شده بود برگه هویت من. هر جا که می رفتم می گفتن آقا از کارت ملی شناسنامه، گفتم آقا من تبعیدی هم شرایطم این کپی هایی هست که ترجمه رسمی دادگستری هست و مورد تایید قوه قضاییه، این خدمت شما. و البته عرض کردم که اون دو هفته فرجه که گرفتم برای گرفتن المثنی شناسنامه و کارت ملی اقدام کردم، چون هرچی ما از داخل زندان و بعد از زندان برادرم تماس گرفت با وزارت اطلاعات، اونها حاضر نشدن مدارک منو بهم بدن و فرض من اینه که بعد از گذشت این 7 سال دیگه مدارک رو گم کرده بودن، نمیدونستن کجاست که بخوان بدن. نمیدونم به سوالتون. بله بله، نه خیلی ممنون.
یعنی با وجود اینکه شما رو برای تبعید میفرستادن، اما حداقل ملزومات رو مثلا کارت هویتی و همینطور یه مکانی رو که شما بتونید حداقل دو سه شب اول تا پیدا کردن محل اقامت شخصی استفاده کنید، حتی اون رو هم برای شما فراهم نکرده بودن؟ نه نکرده بودن دیگه. من به شوخی به یکی از دوستان گفتم خب، گفتن اونجا برات خونه گرفتن، خودشون میدن بهت. گفتم برادر من، منو فرستادن تبعید اذیت بشم، نفرستادن ماه عسل که برام هتل بگیرن. چون اینجا متاسفانه اونقدر فقر و محرومیت بالاست، حتی مسافرخونه هم اینجا نبود که من بتونم برم. و واقعا خدا رو شکر به خاطر نام مسیح که وقتی بر زبان اومد، اون عزیزان شب اول منو پذیرفتن به عنوان مهمان و فرداش هم دیگه مسائل اقامت شد. خدا رو شکر. ابراهیم جان، از اینکه مردم اون شهر، شهرشون به هر حال به عنوان یک تبعیدگاه شناخته میشه، اونا چه احساسی دارن؟ شما فرض کنید مثلا بهتون بگن که خونتون یه اصطلاحی داری، یه زبون لهجه خودمون بهش میگیم آلوشگوهه، یعنی جایی که آشغال جمع میشه روی هم. شما فرض کنید یکی به من بگه ابراهیم تو خونت یه جای خیلی کرکستیت زشت به درد نخوره، چه حسی به تو دست میده، به من میتونه دست بده که در اونجا زندگی میکنم؟ همین حسن به این مردم در واقع علناً داره ابراز میکنن مسئولین که اینجا جایی که زندگی بسیار داره سخت خواهد بود، به خاطر همین نام تبعیدگاه روز هست. اما این مردم با نجابت و به سختی با شرافت دارن زندگی میکنن اینجا و میدونن، اما نجابتشون انقدری بالا هسته که مثل خیلی از شهرهای دیگه اقدامات اعتراضی انجام نمیده. ابراهیم جان، شما 6-7 سال زندان کشیدی و الان هم خب در تبعیدی. خیلی با نگرانی اوضاعت رو دنبال میکنن، میدونیم که بارها حتی خطرات جانی شما رو تهدید کرده. الان روحیت چطوره؟ یا حتی اون زمان آیا بالا و پستی هایی رو تجربه کردی در حال و روزت؟ آیا این مدت برای شما چطور گذشته؟ روحیه برادر جان، چون شما به هر حال و بقیه دوستان مسیحی که این صحبت رو بشنون متوجه منظور من خواهند شد. حالا ممکنه غیر مسیحی هارم بشنون، اونا رو تشویق میکنم که برن ببینن خوشحالی انجیل چیه که منظور من اون خوشحالی و شنگولی و به اصطلاح خودمون که همه دوست دارن داشته باشن. خب من یه وقتایی بالا بود، یه وقتایی پایین، همونطور که توی زندگی عادی همه دارن. ولی اون شادی که در انجیل ازش صحبت میشه و تشویق میکنم کسایی که معنی این رو نمیدونن برن ببینن چی هسته، این همیشه با من هم بود و خواهد بود. حتی الان که در جریان هستید یه کوکب چهارم صادر شده که حالا بعد در موردش صحبت میکنیم. بله. نه از نظر روحی، ولی به هر حال اتفاقاتی افتاد که از نظر انسانی دردناکه. به هر حال فوت مادر بود، ازدواج تنها برادرم. به هر حال اتفاقاتی افتاده بود که از نظر انسانی برای همه ناراحت کننده است. خود مادر، ازدواج برادری داشتم باشم. ارزم حضورتو اینا افتاد و مسئله سختری هم افتاد که در واقع میتونم بگم تنها شبی در زندان ساعتها و خاطرش گریه کردم. مسئله یک خانوادگی بود که خب به هر حال نمیشه مطرحش کرد به شکل عمومی، اینها بود. اما اون شادی خداوند، اون اطمینانی که ما در خداوند داریم که اون محافظت میکنه از آنچه که به ما تعلق داره،
سبب شد که من وقت احساس نکنم که به اصطلاح خودمون به زبون ساده کم آوردم. در واقع من فقط یک بار تو طول این چند سال دعا کردم برای آزادیم، اون هم به پرونده اولم مربوط میشه و پس برداشت آزاد. ولی بعدش دیگه تو طول این مدت خیلی ها میدونم برام دعا کردم برای آزادی، ولی من خودم به شخصه دعا نکردم هیچ وقت برای آزادی. همیشه دعا کردم که خداوند اون برنامه‌ای که برای من گذاشتی، زندان اومدن من به خواست تو بوده، با برنامه تو بوده، اینو اطمینان داد، اون برنامه رو قوتش رو بده که به درستی تا آخر پی کنم. این دعای من بوده همیشه. و دوستانی که همیشه به من پیغام میدادن که ما برای آزادی در دعا هستیم، ازشون تشکر میکردم و خواستم ازشون این بود که گفتم برای این دعا کنید که خواست خدا برای من در زندان اجرا بشه. بیرون برای ماها حکم همین زندان رو داره، منتها وسعتش بزرگ. ممنونم از اینکه اینا رو با ما در میون گذاشتی عزیز، خیلی ارزشمنده و مطمئنم این تجربه شما و این عمقی که در ایمان و در تجربه روحانی خصوصا در شرایط سخت کسب کردی برای خیلی از مسیحیان امروز و حتی آینده هم سرمایه بزرگی خواهد بود. ابراهیم جان، خیلی ها فکر میکنن کسانی که در این از این شرایط بحرانی و سخت با سربلندی بیرون میان همیشه مردان و زنان پر از ایمانی هستن که هیچ وقت روزهای تاریک و ابری ایمان رو تجربه نمی کنن. ولی آیا شده مثلا شما تو این چالش ها، به هر حال شما روزهای سخت و پر از تنگنای زندان و تبعید رو پشت سر گذاشتی و میگذاری، برخی اوقات شده که شما هم اون دوران افول و تاریکی ایمان رو تجربه کنی، واکنشت نسبت به اون شرایط چطور بوده؟ اگر رفتی در دل اون تاریکی چجوری بیرون اومدی؟ در پرونده اولم من که اون 10 ماه بود، اون تجربه اولم بود و تنها در بندی که قرار داشتم مسیحی دیگه هم نبود و با جو و شرایط آشنا نبودم، چند بار پیش اومد. ولی خدا رو شکر میکنم برای زندانی سیاسی که اونجا بودن و همیشه هوای من داشتن در هر شرایطی، با وجود اینکه از نظر حتی سیاسی هم ما با هم همخونی نداریم، ولی به هر حال با عنوان زندانی همیشه هوای من رو داشتن. در پرونده اول وقتی یک مقداری دیدن من بالانس نیستم توی بند، یکی از زندانی ها آورد یک کتاب مقدس به من داد. شخص خودش مسیحی نیست، ایشون زندانی سیاسی بود که بعد از اگه درست خاطرم باشه 14 سال زندان آزاد. این کتاب مقدس رو برای من آورد و من اونجا بود که اون اصطلاحا دوباره ریکاوری شدم، ایمانم. یعنی سوالاتی که داشتم از خودم میپرسیدم، خب حالا تکلیف چیه، میخواد چی پیش بره، تا کی قراره من اینجا باشم، اینها دیگه ذهنم نبود. ذهنم خود کلام بود که در حال مطالعه بودم و قوتی که از این کلام میگرفتم که به لطف این دوست مسلمونمون به دستم رسید. و البته این شد یه تجربه برای من که الان بعد از آزادی خودم تمام کتاب‌های مسیحیم و انجیل و کتاب مقدسم رو گذاشتم داخل زندان، دست زندانیایی که با هم دوست هستیم باقی موند که اگر فردی مثل من برگشت در اونجا کتاب مسیحی برای مطالعه داشت. ابراهیم جان، خیلی ها در این سالها برای شما دعا کردند، شفاعت کردند، آیا برای اونها پیامی داری، حرفی برای گفتن داری؟ بله. یک تجربه ای رو میخوام بگم، امیدوارم که بقیه مسیحی ها هم در واقع اون که گفته میشه باعث برکت بقیه مسیحی ها بشه. هدف این نیست که ابراهیم کی هست، ابراهیم چی کرد و ابراهیم چی کار بکنه. ما میخواییم بگیم که
شرایط مسیحیت در ایران چطوره و همونطور که پولس میاد رسالاتی می نویسه برای تشویق ایمانداران که امروز برای ما برکته، این صحبت ها هم برای اینه که سایرین هم برکت بگیرن. واقعا این دعاهایی که انجام میشه برای مسیحیان ایران، چه کسایی که در جفا هستن چه کسایی که نیستن، این دعاها باعث قوته. من یه وقتایی بود تو زندان که بالانس نبود شرایطم، با خودم اینو میگفتم چون به تجربه بهم ثابت شد، خداوندا الان قراره پیغام تشویق‌آمیز از کی به من برسه؟ که باز من حالم گرفته است، شما میخوای از طریق یکی پیغام برای من بفرستی که من سر حال بشم. میخوام بگم یعنی در این حد اون دعاها، و همیشه این اتفاق میافتاد که در فاصله زمانی کمی یک پیغامی به من در زندان میرسید، یه وقتی از کشورهای خارجی، یه وقتی از داخل، که برادر ابراهیم ما برای در دعا هستیم برای این موضوع اون موضوع، و باعث میشد که حتی گاهی اوقات به موضوعات اشاره میکردن که واقعا اونجا دغدغه من بود و ذهنم به خاطر اون مشغول بود و من نمیتونم روی این تاکید کنم، اما شاید این اصلا نبوتی بوده که از سمت خداوند برای اونها برای من از سمت اونها میومده. را من در جایگاهی نیستم در مورد مسئله نبوت بخوام حرف بزنم، اول این رو اساتید باید بفرمایم، ولی به حال این دعاهایی که برای من میشد مطمئن باشن که همیشه روی من تأثیر میذاشت و قوت میگرفت، این رو دیگه برام ثابت شده. ابراهیم جان ممنونم از وقتی که به ما دادی و گفتگویی که داشتیم. مطمئنم برای خیلی ها که پیگیر احوال شما هستن نکات ارزنده‌ای داشت و در دعا همچنان در کنار شما میستن تا روزی آزادی شما رو به صورت کامل شاهد باشن. آمین. امید روزی که ما واقعا ببینیم ایرانمون از همه نظر آزاد شده، کلیسا در ایران بتونه با آزادی به پرستشش ادامه بده، انجیل خداوندمون در ایران داشتن فروشش جرم نباشه. به امید اون روز.